حرمتی بر ملتی. این بود بی حرمتی بر ملتی، آورد در بین ما صد ماجرا. ره دهد بر این خطا گر دولتی، بشود جنگ و جدل در بین ما. درد ما پرسوز و سخت و جانگداز، در دیار خود غریب و مبتلا. یک قرار نانوشته بود و هست، در زبان خود سخن کردن خطا. مکتبان تاجیکی برهم زدند، نسل نورس سرگرم و بینوا. عاقبت کاری که کردن بی‌دریغ، از زبان مادری گشتیم جدا. تا بخوانند بر زبان دولتی، قلب خود را خون کنند بهر بها. بهر فرزندان ما آینده نیست، ای خدا تو مشکلی ما را کشا. بر تو داریم اعتقاد و اعتماد، در پناهت زنده هستیم از قضا. ای اسد غمخوار تو تنها خودش، بس بکن تو گریه و هم ناله ها. عاقبت کاری که کردن دشمنان، لایق صدها جزا، صدها جزا، صدها جزا.